سلام آقای ارادت، خیلی خوش اومدید به این ویدیوی بازسازی موتورسیکلت هوندا 325 پارت یکیشو ساختیم انداختیم توی کانال، حتما تماشا کنید. اما پارت دوستشو سعی میکنم تا نوروز امسال تموم کنم. یه چیزی که اینجا مطرحه ساخت زینه. من ساخت زین کافی ریسه رو نمیتونم کامل توی ویدیو بندازم و سعی میکردم که یک ویدیو جداگونه براش در نظر بگیرم و این ویدیو مختص ساخت زین کافی ریسه که احتمالا 2 قسمت بیشتر نشه. امیدوارم که از این ویدیو لذت ببرید. بریم سراغ ساختش. Of kingdoms past and crowns of ancient kings. I've heard stories of distant lands, realms I long to reach. Your voice, it beckons me to go to worlds unexplored, to leave behind my home and wander. خیلی ممنون که تا اینجا ویدیو تماشامون کردید. منتظر قسمت های بعدی این ویدیو باشید. امیدوارم که از این ویدیو لذت برده باشید. ما رو به دوستای خوبتون معرفی کنید. لایک و سابسکرایب من فراموش نشه. تا ویدیو دیگه هم بدرود.